ابزارهای کار یار محمد توخی، تصویربردار جانباخته تولونیوز، پیش از چاشت چهارشنبه به دفتر کارش میرسند. ابزارهایی که هر کدام نشانه‌های از حمله انتحاری صبح دوشنبه را بر خود دارند. چشم‌های همکاران یار محمد که روز را در دفتر کارشان با دیدار او آغاز می‌کردند، اکنون به بازمانده‌های وی خیره شدند. وسایل شهید توخی کمره بود و لایت بود، هر چیزش تیت پاشان، حتی ساچمه مرمی، ساچمه ها چره اصابت کرده بود با آنها. کارت حافظه دوربین تصویربرداری یار محمد توخی آخرین نشانه‌های کار او را در خود نگه داشته است. تصویرهایی که لحظات پس از نخستین حمله صبح دوشنبه را نشان می‌دهند. کراچی داریم. این هم آخرین گفتگوی یار محمد با یکی از گواهان رویداد. بعد از گرم‌باز این مردم مثل پراگنده شده. چی را دیدی زخمی کشته شده را ندیدی؟ نه تالخ ندیدیم. اگر این مرد در رویداد دوم آسیب ندیده باشد، شاید لحظات بعد گواهی از پا در آمدن یار محمد و خبرنگاران و تصویربرداران دیگر در حمله دوم بوده باشد. در اینجا حمله انتحاری دوم رخ داده است و چشم دوربین یار محمد به علت آسیب پذیری تنها صداهای اطراف را ثبت کرده است. عمر صبحانی، عکاس خبرگزاری رویترز که در رویداد دوم روز دوشنبه به گونه سطحی زخم برداشته است، میگوید که او با چشمهای خودش دید که همپیشگانش چگونه در خاک و خون غلتیدند. دوستاییم که در چپ و راست استاد بودند و هر کی که در ساحه در محوطه بودیم همگی به زمین افتیدند و کلشان ما متوجه ازی شدم که دیدیم که همه جان خود از دست دادند. حمله انتحاری بر خبرنگاران در کابل پرتلفات‌ترین رویداد برای رسانه‌های افغانستان شناخته شده است. در این رویداد 9 خبرنگار و تصویربردار جان باختند و 7 تن دیگرشان زخم برداشتند.